میخوند عاشقش شد. با درود فراوان، اینجا دهکده جهانی کندلوس است. از قدیم اینجا بیشتر دامپروری و کشاورزی و اون چیزا بوده. قدمت تاریخی کندلوس برمیگرده به حدود 4000 سال پیش. کندلوس ثبت جهانی شده. خوشبختانه رو آوردن به گردشگری و توریسم. اینکه اینجا دهکده جهانی شده و شناخته شده، یکی از دلایل مهمش این است که اینجا در اینجا یک موزه‌ای رو احداث کردن.
میخوند عاشقش شد. جنگل که میرفت هزوم میکردن، همه هزوم دوش میآوردن دیگه، آتش میکردن اینجور. بعدا اونجا اومد این بغل این درخت کوچیکه یه گلابی بود بزرگ. این شبای آفتابی میرفت روی اون درخت گلابی، زمستان بود که مینا رو کسی اذیت نکنه. اون بالا محل نیچکو میگن، اونجا عروسی بود، مینا دعوت بود. مینا رفت عروسی، اینا همین موقع ظهر دیدن که اونجا تو علفزار یونجه بود، اینا بود. دیدن که پلنگ اومد، رفتن تفنگ گرفتن، نمیدونستن این عاشق مینا، هر کجا مینا هست کسی اذیت نکنه، اطرافش بود. اینا رفتن تفنگ گرفتن، اونو زدن کشتن. اونم بالاخره مینا یه مدتی بود و دیدن رفت. حالا کجا رفته، چیکار کرده دیگه معلوم نیست. خونش منظور اینجا هست.